سلام دوستان. توی نماوای قبلی من 6 تا از معروف‌ترین هوش مصنوعی‌های جهان رو با هم دیگه مقایسه کردم که حالا پیوند اون نماوا رو زیر همین نماوا توی بخش توضیحات براتون گذاشتم. اگه ندیدید میتونید برید ببینید که کلاد که یکی از معروف‌ترین هوش مصنوعی‌ها توی زمینه به ویژه کدنویسی هستش، جزو اون 6 تا هوش مصنوعی نبود. واسه همین تصمیم به ضبط این نماوا گرفتم و توی این نماوا میخوام که کلاد رو با برنده نماوای قبلیمون که چت جی پی تی باشه مقایسه بکنم و همین چالشی که قبلا داشتیم و به هر دوتای اینا بدم و ببینیم که کدومشون بهتر میاد و این تارنما رو برای ما کدش رو مینویسه. خب از خود کلاد شروع میکنیم. من میام اینجا این عکس تارنما رو بهش میدم و بعدش متن درخواستم رو هم به زبان انگلیسی میدم. البته یه بخش اضافه ای داره این متن من که باید ترجیحاً اگه ممکن باشه پاکش بکنم به این صورت. بله، بعد میام درخواستم رو به کلاد آخرین مدل رایگانش ارسال میکنم تا برامون شروع بکنه و کد این تارنما رو بنویسه. خب بله، نوشت و پیشنمایشش هم داره به ما نشون میده. حالا بریم سراغ چت جی پی تی و از آخرین مدل رایگان چت جی پی تی هم دقیقاً همین کار رو به همین شکل بخوایم. منتها من متن درخواستم رو از اینجا رونویسی میکنم که محتوای اضافی داخلش نداشته باشه و اینجا میام الساقش میکنم و ارسال رو میزنم تا چت جی پی تی هم کد همین تارنما رو برای ما بنویسه. خب پاسخدهی چت جی پی تی هم به پایان رسید و بله، کد رو هم برای ما نوشته که ای کاش یه گزینه اجرایی داشت، ولی مشکلی نداره چون که من کدش رو رونویسی کردم و ریختم توی پرونده‌ای به نام chatgpt.html و همچنین در کنارش کدی که کلاد داده بود رو هم رونویسی کردم و ریختم توی پرونده‌ای به نام cloud.html. حالا هر دوتای این پرونده ها رو توی مرورگر فعلیمون ما میتونیم اجرا بکنیم و در نتیجه البته با گوگل کروم من اجرا کردم، با فایرفاکس در واقع بعد اجرا میکردم، ولی به هر حال تفاوتی نمیکنه. ما میتونیم اینجا خروجی هر دو تا هوش مصنوعی رو ببینیم و با همدیگه مقایسهشون بکنیم و تارنمایی که ما داده بودیم و انتظارش رو داشتیم هم که اینجا در واقع میتونیم ببینیم برای مقایسه بهتر. خب الان ما میتونیم که مقایسه‌مون رو انجام بدیم. خب بخش‌های مختلف رو نگاه بکنیم ببینیم که کدومشون در واقع در نهایت تارنما رو با شباهت بیشتری نسبت به تارنمایی که ما ازشون میخواستیم ساخته. خب در بخش بالا این امیر مهدی صالحی باید وسط باشه تقریبا، حالا نه دقیقاً ولی به هر حال میپذیریم، و یه پس زمینه همچین رنگی رو هم باید داشته باشه به این صورت. ولی خب دو تا گزینه تارنگار من و پیوند با من هم اینجا هست که اینا رو در واقع قرار نداده. توی خروجی که کلاد به ما داده این امیر مهدی صالحی اومده توی سمت راست و وسط نیست. رنگ پس زمینش هم شباهت کمتری داره به نسبت اون چیزی که ما میخواستیم، ولی خب عوضش این دوتا دکمه رو اومده و در واقع قرار داده. خب به نظر من اینجا نمیدونم واقعا هر دوتاشون مشکلاتی دارن، ولی شاید بتونیم بگیم که چت جی پی تی بهتره، یا اینکه میتونیم بگیم تو سربر که هر دوتاشون مساویان، چون که هیچ کدومشون دقیقاً اون چیزی رو که ما در واقع ازشون خواسته بودیم پیاده سازی نکردن. اما درباره بخش چیرگی ها، همین متن این بخش رو اگر شما نگاه بکنید کلاد چیزکی ها خوندتش، ولی چت جی پی تی به شکل درست اومده اینو چیرگی ها خونده. ولی در کنار این بخش چیرگی ها یه در واقع نماد کدی هست اینجا که در واقع چت جی پی تی قرارش نداده این نمادو، ولی کلاد اومده قرار داده. پس تا اینجا باز هم کلاد و هم چت جی پی تی با هم دیگه مساویان.
اما یکم پایین‌تر اگر نگاه بکنیم توی این مهارت‌ها، در واقع چیزی که چت جی پی تی برای ما پیاده سازی کرده خیلی شباهت زیادی واقعا داره با چیزی که ما واقعا میخواستیم. یه در واقع نوار پیشرفتی زیر هر کدوم از مهارت‌ها اومده قرار داده، دقیقاً مثل همین تارنمای خودمون، و درصد رو هم اومده توش نوشته، این 90% رو داخلش نوشته و همه نوار پیشرفت‌ها هم عرض یکسانی دارن. ولی توی خروجی که کلاد به ما داده، در واقع نوار پیشرفت‌ها اول از همه درصد پیشرفتشون خارج از خود نوار هستش و از طرفی خود نوار پیشرفت‌ها هم عرض یکسانی با همدیگه نداره. پس تا اینجا میتونیم بگیم که چت جی پی تی 1-0 جلوتره. و حالا بیایم تو بخش زبان‌ها. خب متن هر دوتاشون درست تشخیص دادن، ولی کنار زبان‌ها چنین نمادی قرار داره که هیچ کدومشون نتونستن پیاده سازیش بکنن. در واقع چت جی پی تی که کلا این نماد رو نادیده گرفته و کلاد هم نتونسته پیاده سازی بکنه و به جاش همین نمادی که واسه چیرگی ها گذاشته بوده رو اومده و دوباره تکرار کرده. و این زبان‌هایی که اینجا هستن رو هم اگر ما بخوایم با هم دیگه مقایسه بکنیم، خب هر دوتاشون در واقع خیلی اختلاف دارن با اون چیزی که ما می‌خواستیم. ولی اگه به متن دقت بکنیم، متن رو چت جی پی تی بهتر تونسته تشخیص بده. برای نمونه اگر شما بیاید اینجا اینو نگاه بکنید، فارسی امروزی چیره، اینجا نوشته فارسی امروزی بومی، ولی فارسی امروزی رو درست نوشته. حالا اگر اینجا نگاه بکنیم نوشته فارسی امروز، درسته؟ یا پارسی امروز. ما فکر میکنم که پارسی سره نوشته بودیم اینجا در سطح پیشرفته و اینجا میبینیم که همینو تشخیص داده و نوشته. انگلیسی امریکن و اسپانیایی و در واقع یونانی هم در واقع تونسته درست تشخیص بده که اینجا هم انگلیسی و اسپانیایی، بله اینجا یونانی رو نتونسته درست تشخیص بده و در نتیجه 2-0 همچنان چت جی پی تی جلوه. و بریم سراغ این بخش چپ در واقع تارنمامون. این بخش چپ و چت جی پی تی زیاد جالب پیاده سازی نکرده و به نظر من به قولی کلادم چندان جالب پیاده سازیش نکرده و هیچ کدومشون دقیقا اون چیزی که ما میخوایم نیستن و من میتونم بگم که تقریبا با همدیگه میتونن به قولی مساوی باشن از نظر من. و حالا بخش زیرین رو هم اگر بخوایم در واقع در نظر بگیریم، اینجا بخش زیرین رو اگر ما ببینیم، تو بخش زیرین من نوشتم من رو در تارهای همبودی توی پرانتز شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید، که خب اینجا این متن رو نوشته من رو در شعارهای همیشگی توی پرانتز شبکه‌های اجتماعی دنبال بکنید. اینجا هم میتونید در شبکه‌های اجتماعی دنبال هم کنید. خب این اون متنی نیست که ما داده بودیم و زیرش هم نوشته بودیم که کد بنخوان یا منبع این تارنما در گیت هاب در دسترس است. اینجا هم تقریبا همون رو نوشته، منتها به جای بنخوان نوشته منبع و به جای منبع نوشته سورس. اینجا رو اگر بخوایم نگاه بکنیم، اینم دقیقاً تقریبا همین کارو کرده، منتها با این تفاوت که اینجا اون نماد X هم گذاشته و این متن اول رو کمتر تغییر داده. پس تو این بخش زیرین در واقع کلاد امتیاز میگیره و 2-1 چت جی پی تی کلاد رو هم حتی میبره. ولی خب کلاد هم واقعا خیلی در واقع عملکرد خوبی داشت و رقابت تنگاتنگی بود، ولی به هر حال به این نتیجه رسیدیم که حتی کلاد رو هم چت جی پی تی تونست ببره و همچنان بهترین هوش مصنوعیه که توی دنیا وجود داره. خیلی خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این نماوا رو دیدین. اگه خوشتون اومد خواهشمندم که بپسندیدش و اگه هم به نظرتون از کیفیت مطلوبی برخوردار نبود، حتما انتقاداتتون رو توی بخش دیدگاه ها با من در میون بذارید تا بتونم نماواهای بعدی رو با کیفیت بهتری تولید بکنم. بازم بسیار بسیار سپاسگزارم. تا نماواهای بعدی، خدا یار و نگهدارتون.